مسيحي وقتا كي أي مبايما بل كي العياز بالله خداي وعيسى المسيح هست إليتو معجزة دا رئيدة رئيدة آمدا بيش پیغمبر خدا گفتن پیغمبر خدا یهودی ها میگن که پیغمبر ما این معجزه داره و عیسوی ها میگن پیغمبر ما این معجزه داره ما از تو میخواهیم که یعنی کورا برای ما طلا سازی ما از تو این معجزه را میخواهیم پیغمبر خدا آیت نازل شد که این مشرکین را دعوت کرد گفت که ای انسان ها بالمفهوم هر چیز از اون قاعده داره، قانون داره و حق سبحانه و تعالی قانونها را در جای خلق میکنه و در جای میگذاره شما بهترین چیز برای من تفکر هست در کائنات ایوازی که برای بخواید کوت لا شود شما تفکر بکنید در کوه و در دشت و در این چیزها انسان را با تفکر فراخواند یعنی معجزه پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم برای امت اسلام تفکر هست ولی تو ببین که کسی که خودش را عالی دین میگه چقدر از تفکر دور هست تمام شکلش مرتبط از این سر دلی چی کرده این نکرده این چی داری نداری فقط فهم و برداشت از دین این مثلا هست بالاتر از این چیزی رو نمیفهمن پس تو میگوید که خداوند چی گفت ان فی خلق السماوات حرام در آفرینش آسمان ها و الارض و زمین و اختلاف اللیل و النهار و متفاوت شدن شب و روز لآیات لأولی الالباب نشانه هاست از برای صاحبان خرد صاحبان عقل و اندیشه الذين كي هستن همین اولو الالباب همین صاحبان خیرات اندیشه کی هستن الذين يذكرون الله آنانی هستن که ذکر میکنن خداوند را قیاما استاده و قعودا نشسته و على جنوبهم یقفهلو و یتفکرون فی خلق السماوات والارض و فکر میکنن در آفرینش آسمان ها و زمین در آفرینش آسمان ها جغرافیدان هستن تاریخدان هستن جیولوجیدان هستن این تو مدون هستن ربنا ما خلقت هذا باطلا بعد چی میگوین؟ بعد از ماتریالیست ها فرق میکنن از ماتریالیست های دانشمند فرق میکنن با چی که؟ با ایمان رو میارن میگوین که ای پروردگار ما خلقت هذا باطلا تو نیافریده این آفرینش را باطل عبس و بیهوده سبحانکه نسبت پاکیست تو را فقینا عذاب النار پس ما را نجات بدی از آتش دوزخ ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته اي پروردگار ما تو کسی را که در آتش داخل کنی و تحقیق او را رسوا کرده ای و ما لظالمین من انصار و نیست ستمگاران را هیچ یاری هنده ربنا انا سمعنا منادی یونادی اي پروردگار ما شنیدیم یک فراخان یک دعوت کننده را که دعوت میکرد ما را بر ایمان ان آمنوا بربكم که بلی ما میگفت که ایمان بیارید به پروردگارتان فآمنا پس ما ایمان آوردیم یعنی پیغمبرها ربنا ای پروردگار ما فاغفر لنا ذنوبنا مغفرت بکن از برای ما گناهانمان را و کفر عنا سیئاتنا و ببخش و درگذر از ما این لغزشها و بدیها و گناههای ما را و توفنا مع الابرار و ما را بگیران با درجه ابرار انسانهای مطیع فرمانبردار و صادق و نیک در جمعی از اینها ما را بگیران ربنا و آتنا ما وعدتنا ای پروردگار ما و بده بری ما آن چیزی را که تو وعده کردی بر رسولهای بر پیغمبرانت و لا تخزی را یوم القیامه یعنی پیغمبرها چی وعده کردی که امتها را خدایا در آتش نبر اینها را مغفرت بکن اما وعده های پیغمبرها را در حق ما بدی امروز این و لا تخزی را یوم القیامه و اونهایی که دعوت انبیا را نگرفتن نرسیدن اونها منحرف بشوند حتی در تغییر بسیار مسائل شما خودتان بفهمید و لا تخزی را یوم فرق بین مرد و زن نمیماند و لا تخزی را یوم القیامه و ما رسوا نساز در روز قیامت انک لا تخلف المیعاد بیشک تو خلاف نمی کنی وعدیت را و جای وعدگاهت را فاستجاب لهم ربهم پس وقتی که این دعا کردن پس استجابت کرد از برای ایشان پروردگارشان انی لا قضی و عمل عامل منکم اینکه مضایع نمی کنم عملی عمل کننده شمایان را من ذکر او انثا چی اینکه مرد باشد چی زن باشد بعضکم من بعض شما از همدیگر هستید یعنی مردانتان زنانتان را تکبیر میکنین و زنانتان مردانتان را تکبیر میکنین در شأن نزول این آیت میگویم حضرت ام سلمه رضی الله عنها ام المؤمنین زن پیغمبر خدا
ولی پیغمبر خدا بسیار پیغمبر خدا از زنا هیچ یاد نمیشود در قرآن به این عملشان بسیار دقیق هستیم مثلا در زنا ها یاد نمیشود آیت تازه شد که خداوند در پیشش مرد زن ندارد یه همه گیتان را شما تکمیل کننده هم دیگر هستیم و عمل هیچ خدا به شما را ضایع نمیسنه شما ببینید دین محمدی را و ببینید برداشت یک مرد را از مثلا حضرت ام سلمه اگر زنی جویا و پویا نمی بود خط بکرد دیگر تو خود یک دوشه می گرفت من چیز من غرض ندارم من چیز را سوال بکنم اما از پیغمبر می پرسه رش کش می آید که چرا زنها که هسته در قرآن ذکر نمی شوند در عملشان در حالی که در آیات متعدد ذکر شدند پس می بینید اینجا معناست در این معناها بعد این را فرمود بعد خداوند چی فرمود بعد گفتیم فالذین هاجروا پس کسانی که هجرت کردند و اخرجوا من دیارهم و بیرون کشیده شدن از خانه هایشان و اوذوا فی سبیلی و در راه ما آزار اذیت داده شدن و قاتلوا و در راه خداوند اینها جنگیدن و قتلوا و کشته شدن لأکفرن عنهم سیئاتهم من در میگذرم از خطایا و از اشتباهات اینها و لأدخلنهم و حرام داخل میکنم اینان را جنات تجری من تحتها الانهار در بهشت هایی که از زیر از او نهرها میرود ثواب من عند الله خاص ثواب از سوی خداوند و الله عنده حسن الثواب و خاص در نزد خداوند است بهترین ثواب ها لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد فریب ندهد تو رأی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیروزی و بزرگنمایی و قدرت نمایی انسان های کافر در دیارها و در زمین ها پس انسان مؤمن در مقابل قدرت کفر این تو ذلیل نشو که به همه چیز از اینها هست امیدت را از دست ندی متاع قلیل این متاع ناچیز هست ثم مأواهم جهنم سپس مأوا و جایگاه این مستکبر و این ظالمین به جهنم هست و بئس المهاد و چی بد جایی است این جهنم لكن الذين اتقوا خوف این نتان یاهو به جهنم نرو چی جهنم چی معنا دارد لكن الذين اتقوا ربهم لكن کسانی که اینها میترسن از پروردگارشان لهم جنات تجری من تحت الانهار از برای اونها بهشت هایی است که از تحت از او نهرها جاری می شود خالدین فیها جاویدان می باشند در این بهشت ها نزلا من عند الله مهمانی و جایگاهی داده شده از سوی خداوند و ما عند الله خیر للابرار و آن چیزی که در نزد خداوند است بهتر است از برای انسان های صادق و این من اهل الکتابی و از جمله اهل کتاب یعنی از جمله یهود و نصارا کسانی هستند که یؤمنوا بالله ایمان بیارن به خداوند و ما انزل الیکم و ایمان بیارن به اون چیزی که به شما نازل شده به قرآن و ما انزل الیهم و ایمان بیارن به اون چیزی که به خودشان نازل شده خاشعین لله خشوع میکنن از برای خداوند یهود و نصارا یعنی از این جمله مردمای هستند که اینها خشوع میکنن از اهل کتاب کسانی هستند که خشوع میکنن به خداوند لا یشترون بآیات الله ثمنا قلیلا نمی فروشند در راه خداوند آیات خداوند را به متاع ناچیز نمی فروشند یعنی انسان های صادقی هم دارند اولئک لهم اجرهم عند ربهم این گروه برای اینها مزدشان در نزد پروردگارشان هست ان الله سریع الحساب هر آیه خداوند سریع الحساب هست پس ببینید دوستان عزیز که قرآن اهل کتاب را بر اساس خون و قوم بند نگفت بلکه بر اساس عمل عمل نیکش تعیین کرد پس قرآن کتاب تعصب هیچگاه نیست یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ای کسانی که ایمان آوردید صبر بکنید و بس مصابره و اجتناب دعوت بکنید و رابطو و با هم همبستگیتان را رعایت بکنید در رباط باشید و اتقوا الله و از خداوند بترسید لعلكم تفلحون تا شاید شما رستگار شوید سوره آل عمران ترجمهش تمام شد ما بعد از نماز همیشه میخوادیم این روز پیشکی خوادیم تا در ثواب شریک باشیم سبحان الله ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین خداوند و برکت یعنی آیات مبارکات و ترجمه ای آیات مبارکات گناهان ما را مغفرت نماید و خداوند متعال به برکت آیات مبارکات صلح و صفا را در مابین انسان ها نصیب فرماید و صلح را در میان جهان مستشری گرداند خداوند متعال به برکت آیات مبارکات در وطن ما و در وطن تمام مسلمان ها صلح و امنیت و صفا را ایجاد بکند و برقراری را ایجاد بکند خداوند متعال به برکت آیات بینات جهل را از ما ببرد و در عوضش علم را جایگزین بسازد خداوند متعال به برکت آیات بینات مبارکات
تمام گذشتگان ما و کسانی که فوت کردن و کسانی که امروز با در جنازه‌شان شرکت کردیم خداوند اینها را مشمول رحمات خودش قرار دهد. خداوند متعال با برکت آیات مبارکات تمام کسانی که مریض بیمار هستن اونها را خداوند شفا نصیب کند. خداوند متعال با برکت آیات مبارکات به ایران بر ذریه و به اولادهای ما و شما عمل صالح نصیب کند. خداوند متعال با برکت آیات مبارکات به ایران محبت و اخوت را در مابین ما و شما در مابین ورث و مردمی که در این شهر منشن و در این مسجد هستن در اینها که هستن نصیب فرماید. خداوند متعال با برکت آیات مبارکات خواهران ما را و مادران ما را اهل غیر و به تقوا قرار بدهد. خداوند متعال ما را پرده بکند و خداوند متعال ما را توفیق بیشتر و خدمت بیشتر برای مساجد و برای از توسعه این مسجد نصیب فرماید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار و صلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.